گاهی همه چی از دست میره و هیچ کاری از دستت بر نمیاد. وقتی تمامی تلاش رو میکنی ولی باز هم نتیجه‌ای نمیگیری، احساس میکنی دیگه هیچ امیدی باقی نمونده. بعضی وقتا فکر میکنی هیچکی نمیفهمه چقدر تنها و خسته ای. وقتی همه چی برخلاف انتظارمون پیش میره، انگار دنیا روی شونه هامون سنگینی میکنه. احساس میکنی هر چقدر جلو میری باز هم یه قدم از هدفت عقب تری. سلام دوست من، امروز میخوام در مورد یه موضوع خیلی مهم باهات صحبت کنم. یه موضوعی که فکر میکنم هممون توی زندگی باش مواجه شدیم. ناامیدی. این احساس گاهی مثل یه سایه سنگین روی دلمون میفته و باعث میشه همه چی سخت به نظر برسه. انگار که دیگه راه حلی وجود نداره، اما بذار امروز با هم دربارش حرف بزنیم و ببینیم چطوری میتونیم باش کنار بیاییم. اول از همه باید بگم که ناامیدی یه احساس طبیعیه. وقتی کاری که میخوایم خوب پیش نره یا هدفی که براش تلاش کردیم به نتیجه‌ای نرسه، این حس سراغمون میاد. خیلی‌ها فکر میکنن این حس باید از زندگیمون حذف بشه، ولی در واقع ناامیدی میتونه یه فرصت باشه. میدونی چرا؟ چون هر وقت که ناامید میشیم داریم به خودمون یادآوری میکنیم که یه چیزی برامون مهمه. وقتی یه چیزی اهمیت نداره، ناامیدی هم نمیاد سراغمون. اما خب مشکل اینجاست که بعضی وقتا این ناامیدی اونقدر قوی میشه که انگار همه راه‌ها رو بسته. اینجا مهمه که بدونی تو تنها نیستی. همه ما توی یه نقطه‌ای از زندگیمون این حس رو تجربه کردیم. یه وقتایی توی زندگی من هم بود که حس کردم دیگه هیچ امیدی نیست، ولی همیشه یه چیزای کوچیکی پیدا کردم که بهم امید بده، مثل یه دوست، یه کتاب یا حتی یه لحظه آروم تو طبیعت. اینها چیزایی هستن که میتونه بهت کمک کنه از توی اون چاله ناامیدی بیای بیرون. یه جمله معروف است که میگه تاریک‌ترین لحظه شب درست قبل از طلوعه. شاید الان توی سخت‌ترین لحظات باشی، اما بدون که این لحظات میگذره. مهم اینه که به خودت یادآوری کنی که این هم یه بخشی از مسیرت و هیچ وقت نباید بذاری این حس روی تمام زندگیت سایه بندازه. یه کار دیگه ای که خیلی میتونه بهت کمک کنه اینه که به جای این که همه تمرکزت رو روی شکست ها بذاری، روی قدم های کوچیک تمرکز کن. شاید نتونی یه دفعه همه مشکلات رو حل کنی، ولی میتونی یه قدمی کوچیک برداری، حتی اگه اون قدم این باشه که فقط یه روزی دیگه رو پشت سر بذاری. و یه چیزی دیگه، خودت رو به خاطر ناامید شدنت قضاوت نکن. این یکی از بخش‌های طبیعی زندگیه. اگر ما هیچ وقت شکست نخوریم یا ناامید نشیم، هیچ وقت یاد نمیگیریم چطور قوی تر بشیم. این ناامیدی ها هستن که ما رو به آدم های قوی تر و مقاوم تری تبدیل میکنه. در نهایت چیزی که میخوام بهت بگم اینه که هیچ چیزی دائمی نیست. نه خوشحالی، نه غم و نه ناامیدی. همه چی میگذره. امروز شاید روزی سختی باشه، اما فردا یه روزی جدیده. پس به خودت این فرصت رو بده که دوباره از نو شروع کنی. بذار از داستان ناامیدی خودم برات بگم. از تجربه‌ای که توی ناامیدی داشتم بگم. میدونی هر کی توی زندگیش ممکنه با لحظاتی روبرو بشه که احساس کنه دیگه هیچ چیزی درست پیش نمیره. من خودم بارها این احساس رو تجربه کردم. یادم یه زمانی بود که واقعا احساس میکردم همه چی از دست رفته و دیگه هیچ امیدی برای بهتر شدن شرایط وجود نداره. انگار تمامی تلاشام بی نتیجه بود و هر قدمی که برمی داشتم به شکست می انجامید. زمانی بود که پر از شور و اشتیاق بودم. رویاهایی داشتم که فکر می کردم با کمی تلاش به اونها دست پیدا می کنم. اما هرچی جلوتر رفتم موانع بیشتری سر راهم قرار گرفت. هر شکست کمی از امیدم را کم می کرد. مثل این بود که دنیا هر بار منو از رویاهام دورتر می کرد. یه جایی از این مسیر بود که فکر کردم شاید اصلا موفقیت برای من نیست. شاید باید دست بکشم. اما میخوام باهات صادق باشم. این حس ناامیدی همون چیزی بود که باعث شد توی خودم عمیق‌تر بشم. شاید در لحظه متوجه نشی، ولی همین احساسات منفی
میتونه فرصتی باشه برای بازنگری در خودمون. وقتی به این نقطه از زندگی رسیدم که حس کردم دیگه چیزی برای از دست دادن ندارم، یه چیزی توی وجودم تغییر کرد. به جای این که خودم رو تسلیم این حس کنم، تصمیم گرفتم به دنبال معنا بگردم. شاید این معنا توی همون ناامیدی پنهان بود. یادم میاد که چقدر سخت بود از تخت بلند شم و روزم رو شروع کنم. هر روز به نظر می رسید مثل یه روز قبل است و هیچ تغییری نمی کرد. زندگی من به یک چرخه تبدیل شده بود. چرخه‌ای از تلاش، شکست و ناامیدی. دیگه هیچ امیدی برای آینده نداشتم. حس کردم که در این دنیای شلوغ گم شدم. نه راهی برای جلو رفتن می دیدم و نه حتی راهی برای بازگشت. اما یه جایی فهمیدم که اگه من خودم تغییر نکنم، زندگیم تغییر نخواهد کرد. درسته که شرایط بیرونی همیشه دست ما نیست، ولی چیزی که دست ماست طرز فکر ما نسبت به شرایط. این یه نقطه عطف توی زندگیم بود. به جای اینکه روی چیزهایی که از دست داده بودم تمرکز کنم، شروع کردم به تمرکز روی چیزهایی که هنوز داشتم، مثل مهارت‌ها و توانایی‌هایی که شاید اون موقع خیلی به چشم نمی اومدن. این تغییر دیدگاه باعث شد کم کم شروع کنم به بازسازی خودم. به خودم قول دادم که به جای شکست خوردن هر روز یه قدمی کوچیک بردارم. یکی از چیزهایی که واقعا کمکم کرد این بود که یاد گرفتم خودم رو ببخشم. گاهی وقتا ما به خودمون خیلی سخت میگیریم. مدام خودمون رو سرزنش میکنیم که چرا این کارو نکردم، چرا این اشتباه رو کردم. ولی واقعیت اینه که همه ما انسانیم و همه اشتباه میکنیم. وقتی اینو قبول کنیم، اون وقتی که ناامیدی تبدیل به یه تجربه ارزشمند میشه که میتونه ما رو قوی تر کنه. زندگی همینه، پر از بالا و پایینی ها، و این منم که انتخاب میکنم چطور با این بالا و پایینی ها روبرو بشم. انتخاب میکنم که ناامیدی هام رو به یک پل برای پیشرفت تبدیل کنم، نه به یک مانع. امروز وقتی به گذشته نگاه میکنم، از همه اون لحظات سخت متشکرم، چون اونا بودن که من رو قوی تر کردن. ناامیدی ممکنه یه بخش اجتناب ناپذیر از زندگی باشه، ولی همیشه یه فرصت هم هست. یه فرصتی برای رشد، برای تغییر و برای پیدا کردن مسیر جدید. من یاد گرفتم که این حس ها موقتیه و چیزی که مهمه اینه که چطور باهاشون برخورد کنی. اگر شما هم تو این لحظه از زندگیتون احساس ناامیدی میکنی، بدون که این یه پایان نیست، شاید فقط یه نشونه باشه که وقتشه به زندگی از یه زاویه دیگه نگاه کنیم، یه مسیر جدید پیدا کنیم و به خودمون اجازه بدیم دوباره از اول شروع کنیم. پس دفعه بعدی که احساس ناامیدی کردی، به جای این که خودتو سرزنش کنی یا از تلاش دست بکشی، به این فکر کن که چطور میتونی از این لحظه برای بهتر شدن و پیشرفت استفاده کنی. شما خیلی قوی تر از اون چیزی هستید که فکر میکنید. مرسی که اینجا هستی و این صحبت رو گوش دادی. امیدوارم این حرفا یکم بهت کمک کرده باشه. اگه حس میکنی که هنوز ناامیدی روی دوشت سنگینی میکنه، حتما با یه نفر حرف بزن. شاید با یه دوست یا مشاور یا حتی همینجا توی کامنت ها. هممون گاهی به کمک نیاز داریم و هیچ اشکالی هم توش نیست. این از تجربه شخصی من بود و امیدوارم که این حرفا بتونه کمکت کنه تا توی لحظات سخت زندگی یه دیدگاهی مثبت پیدا کنی. مثل همیشه یادت باشه، در دل تاریکی هنوز امیدی وجود داره که میتونه نور را به زندگیمون بازگردونه.